یکی از مهمترین ویژگی‌هایی که یک میکسمن حرفه‌ای داره اینه که یک بینش نسبی نسبت به مسترینگ هم داره و همیشه در حین میکس فکر این هستش که خب توی مسترینگ قراره که چه اتفاقی بیفته. چیزی که توی این ویدیو قرار هست ببینین 5 تا از مهمترین رازهای یک میکس خوب هستش که قرار هست شما را از یک میکسمن مبتدی به یک میکسمن حرفه‌ای تبدیل بکنه. مهمترین اصلی هم که قرار هست توی این ویدیو ببینین پنجمین اصل، یعنی اون آخرین اصل هستش. پس حتما بهتون توصیه میکنم تا انتهای این ویدیو رو ببینین. بزرگترین دغدغه‌ای که اکثر افراد بعد از میکس یک موزیک دارن، به خصوص کسایی که تازه دارن کار میکس رو انجام میدن، این هست که موزیکشون توی سیستم های مختلف صدای یکسان نداره. ولی از اونجایی که خیلی از افراد حالا فارغ از اصلا DAW و نرم افزاری که باش کار میکنن یه سری از مسائل میکس پایه‌ای رو خوب یاد نگرفتن یا نتونستن خوب درک بکنن، برای همین نمیتونن اون لول میکس استانداردی که توی مارکت موسیقی غربی به خصوص ما داریم میبینیم به اون لول صدای استاندارد توی میکس برسن. اولین اصل برای رسیدن به میکس خوب این هست که نباید از افکت‌های اضافی و بیخودی توی پروژه‌های خودتون استفاده بکنین. این اتفاق معمولاً برای اکثر افراد تازه کار میفته چون خیلی تمایل دارن که از پلاگین های مختلف توی پروژه هاشون استفاده بکنن، به خصوص الان که خیلی شرکت های زیادی اومدن و پلاگین های زیادی دارن ارائه میدن. اکثر اونایی که تازه کارن وسوسه میشن که بیان و تمام لاین های خودشون رو با انواع مختلف افکت ها از شرکت های مختلف پر بکنن و این باعث میشه که اون فضایی که میکس شما نیاز داره برای اینکه خودشون نشون بده، به خصوص خیلی از سازهای اصلیتون که نیاز دارن خودشون رو نشون بدن، با غرق شدن توی افکت یه جورایی فید میشن و دیگه توی میکس خودشون رو اونطوری که باید و شاید جلوه نمیدن و از اون طرف هم سی پی یو خیلی زیادی از سیستم شما رو این افکت ها مصرف میکنن. اگر بخوام بهتون یه دید کلی بگم، میکس هم یک جورایی مثل آشپزی هستش و شما زمانی که از چاشنی ها بیش از حد توی آشپزی خودتون استفاده میکنین دارین یک جورایی مزه و طعم اصلی اون غذا رو ازش میگیرین. اما اصلا یکم آبیشتر هم داری میریزی؟ اینجوری داریم برای خوش. توی میکس هم ما نباید اجازه بدیم که افکت ها و پلاگین های بیش از حد بیان باعث بشن که اون زیبایی که اون حالا صدای اصلی اون ساز یا وکال داره از بین بره. دومین اصلی که باعث بهتر شدن میکس شما میشه حفظ اصالت وکال و صدای خواننده هستش. یکی از تکنیکی ترین و مهمترین کارهایی که میکسمن های حرفه‌ای انجام میدن این هستش که در عین حال که افکت ها رو به صدای خواننده اضافه میکنن اون اصالت صدای خواننده رو حفظ میکنن، طوری که اگر اون خواننده همون ترک رو روی استیج به صورت لایو اجرا کرد تفاوت چندانی با میکس اصلیش نداشته باشه. این کار از اونجای چالش برانگیز هستش که شما علاوه بر این که باید اون بحث زیبا شناختی میکس رو در نظر بگیرین و افکت های خودتون رو به طرز استادانه توی میکس اضافه کنین تا صدای خواننده با صدای سایر سازها چفت و جور بشه، علاوه بر اون شما باید کاملا اصالت صدای خواننده رو توی میکس حفظ بکنین. اصل سوم برای داشتن یک میکس خوب استفاده از ریتن ترک ها یا همون سنترک ها هستش. خیلی از افراد تازه کار با اینکه این قضیه خیلی پیش و پا افتاده هست این موضوع رو در نظر نمیگیرن که برای ارسال خیلی از افکت ها مثل دیلی و ریورب حتما باید از سنترک ها استفاده بکنن. این کار علاوه بر این که باعث میشه که شما بتونین کنترل بهتری روی اون افکت داشته باشین و فضاسازی قشنگتری رو انجام بدین، باعث میشه تا حد خیلی زیادی فشار روی سیستم خودتون کم بشه و برای همین شما میتونین از افکت های بیشتری هم توی پروژه هاتون استفاده بکنین. چهارمین اصل برای داشتن یک میکس خوب استفاده هرچه کمتر از ملوداین و اتوتیون هستش. خیلی از خواننده های تازه کار به دلیل اینکه قادر نیستن که گام ها و فواصل مختلف رو اجرا بکنن یا تکنیک لازمه برای اجرای درست یک موزیک رو ندارن، باعث میشن که میکسمن در حین میکس بیشتر ترغیب بشه که از ملوداین و اتوتیون استفاده بکنه. ولی اینجا من از شماها میخوام که از این پلاگین ها تا حد خیلی ممکن کمتر استفاده کنین و سعی کنین که بیشتر اون ایرادها رو در حین ضبط برطرف کنین. استفاده بیش از حد از پلاگین های مثل ملوداین و اتوتیون نه تنها باعث میشه که اصالت
وکال به صورت کامل از بین بره، بلکه تغییرات بین رجیسترها طوری اتفاق میفته که انگار صدای خواننده به صورت کامل رباتی و دستکاری شده. برای همین شنونده به صورت کامل میتونه تشخیص بده که اون خواننده یک خواننده حرفه‌ای نیست. پنجمین و مهمترین اصل توی میکس استفاده از قانون 80-20 هستش. قاعده 80-20 توی میکس و مسترینگ به این معنی هستش که شما 80% ایرادات پروژه خودتون رو در حین عملیات میکس بر روی لاین ها به صورت مستقل برطرف میکنین، طوری که در حین مسترینگ تنها 20% از اون ایرادات باقی مونده باشه که اون کسی که حالا داره کار مسترینگ رو انجام میده بتونه به اون ایرادهای جزئی هم رسیدگی بکنه. رعایت قاعده 80-20 تا حدی مهم هستش که اگر شما به عنوان فردی که قرار هست میکس یک پروژه رو به عهده بگیرین نتونین به اون استاندارد کافی که حالا به گفته خود ما 80% هست برسین، برای اون فردی که قرار هست بعد از شما مسترینگ رو انجام میده، از اونجایی که قرار رو کل ترک اون تغییرات رو اعمال کنه، باعث میشه که اون ایرادات ریزی که شما توی میکس نتونستین برطرف کنین رو روی کل ترک انجام بده. در نتیجه کار شما هم تحت تاثیر قرار میگیره و کل پروژه رو میتونه تا حد خیلی زیادی اثر منفی روش بذاره. یکی از مهمترین ویژگی‌هایی که یک میکسمن حرفه‌ای داره اینه که یک بینش نسبی نسبت به مسترینگ هم داره و همیشه در حین میکس فکر این هستش که خب توی مسترینگ قراره که چه اتفاقی بیفته. برای همین حتما مهم هستش که شما هدروم کافی هم برای اون کسی که قرار هست به عنوان مستر انجینیر روی ترک کار بکنه بذارین، یا اگر حتی خودتون قرار هست کار مسترینگ هم انجام بدین حتما این رو در نظر داشته باشین که باید برای میکس خودتون، برای مستر خودتون هدروم استاندارد و کافی رو در نظر بگیرین. خب به پایان این ویدیو رسیدیم. ممنون که تا آخر همراه من بودین. اگر این ویدیو رو دوست داشتین حتما کانال من رو سابسکرایب کنین و برای دیده شدن ویدیوهای جدیدتر من حتما زنگوله کنارش رو فعال بکنین. توی قسمت کامنت ها هم حتما برای من بنویسین که شما برای بهتر شدن میکستون از چه قواعد و اصولی استفاده میکنین. در آخرم 2 ویدیو رو برای شما میذارم که تا حد خیلی زیادی به این ویدیو مرتبط هستن و حتما بهتون توصیه میکنم که این ویدیوها رو هم برید و ببینید.